سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. ما توی این ویدیو میخوایم روش تبدیل گوشیمون به میدی کنترلر توی برنامه FL استودیو رو بهتون آموزش بدیم. برای این کار اولین کاری که باید بکنیم اینه که اپلیکیشن آیل ریموت رو از اپ استور یا اگه گوشیمون اندرویدیه از گوگل پلی دانلود کنیم. خب برای این کار ما وارد اپ استور میشیم. توی قسمت سرچ می نویسیم IL ریموت. خب ببین دوستان، ممکنه آیل ریموت رو که سرچ کنیم برامون توی اپلیکیشن هایی که اون اول باز میکنه برامون اپلیکیشن رو نیاره. خب اگه اینجوری بود ما توی قسمت سرچ دوباره به جای آیل ریموت می نویسیم ایمیج لاین ریموت یا ایمیج لاین سافت‌ویر. خب میبینیم که اولین اپلیکیشنی که برام آورد اپلیکیشن آیل ریموت هست. دانلودش میکنیم. وقتی که دانلودش کردیم ما میایم سر وقت FL استودیو. توی FL استودیو این قسمت آپشن رو که بزنیم، قسمت میدی ستینگ رو که بزنیم، این قسمت که الان خودش اینیبل هست ولی شما برای دفعه اول اگه اینو باز کنین این دیسیبل هست. به این صورت توی این قسمت اینیبل ایمیج لاین رو روشن میکنین و میبندین و میرین سراغ اپلیکیشن رو باز میکنین. این صفحه‌ای که براتون باز میشه سمت راستش زده تاب تو لرن و سمت چپش زده تاب تو کانکت. خب تاب تو کانکت رو که ما بزنیم الان دیگه ما میتونیم آیل ریموت رو به عنوان میدیمون یا گوشیمون رو به عنوان میدیمون استفاده کنیم. خب توی همین صفحه اول که همونجور که میبینین استوب داره، پلی داره، رکورد داره و گزینه‌های دیگه. مثلا ما همین پلی رو که بزنیم پروژمون حالا به صورت پترن پلی میشه، استوب میشه، رکورد. شو پلی لیست رو که بزنیم پلی لیست رو برامون میاره، پیانو رول رو میاره و به این صورت. صفحه بعدش که بالای صفحه است اون قسمت پیانو وارد این صفحه میشه که ما میتونیم این دیگه میدیمون هست دیگه که میتونیم ملودیمون رو خیلی راحت از این طریق رکورد کنیم. صفحه بعدش دوستان FPC هست. FPC یکی از پلاگین های خود برنامه FL استودیو هست که ما توی برنامه از این قسمت بازش میکنیم. اینجا که نوشته FPC اینم برای رکورد دراممون هست که ما میتونیم خیلی راحت‌تر به صورت لانچ پد از گوشیمون استفاده کنیم. خب میبینیم که خب این استفاده هم میتونیم ما از اپلیکیشن آیل ریموت بکنیم. خب اینم که ببندیم صفحه بعد این قسمت هست که باز نوت ها یا همون پیانو رول رو به این صورت بهمون نشون میده که ما خب دوباره اینجا توی برنامه FL کیز رو که انتخاب کنیم و روی اینا بزنیم همون پیانو رول هست که به این صورت به ما نشون میده و توی این قسمت سمت راست تصویر که به ما گام ها رو نشون میده و ما از این طریق میتونیم گاممون رو عوض کنیم. میبینیم که نوت ها عوض میشه و
اون گام پروژمون رو انتخاب کنیم. اسلایس اکس هست که دوستان این هم بازی پلاگین داره توی FL استودیو توی این قسمت که ما میتونیم باز که مربوط میشه به سمپل. حالا این باز چون یه ذره بیشتر کار میبره ما اینو سعی میکنیم توی ویدیوهای دیگه به صورت کامل توضیح بدیم. و قسمت میکس هم من بهتون بگم که خب اینجا هم میکسر برنامه است، میکسر FL هست که ما هر کدوم از اینا رو از این فیدر رو تغییر بدیم میبینیم که توی میکسرمون تغییر ایجاد میشه و میتونیم از این طریق هم روی میکسرمون کنترل داشته باشیم. اون ناب‌های قسمت بالا هم که میبینین مربوط میشه به قسمت اکولایزر توی میکسر FL استودیو که میبینین ما کانال 1 رو یا ترک 1 رو انتخاب کردیم و توی گوشی اگه این قسمت لو یا مدیوم یا های رو تغییر بدیم میبینیم که قسمت اکولایزر به این صورت تغییر میکنه و ما باز میتونیم اینا رو هنگام رکورد و هنگامی که پروژه پلی شده اینا رو تغییر توش ایجاد بدیم و یه سری افکت ایجاد کنیم از طریق این ناب ها و آی ریموتی که ما روی گوشیمون نصب کردیم. خب اینم از آی ریموت. امیدوارم ویدیو براتون مفید بوده باشه. مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. تا ویدیوهای بعد.